هر گونه سلیقه شخصی که اونو وجهه دینی بدیم حرامه و اون بدعت بهش میگن. بدعت یعنی سلیقه شخصی را وجهه دینی دادن. خیلی عجیبه بعضی از بندگان خدا فکر میکنن که خدا نتونسته دینشو کامل بکنه که اینا میان آستین بالا بزنن و احادیث به گفته امام مالک رحمت الله علیه در مدینه تدریس میکرد. امام دارالهجره است. امام مالک میگه در مدینه حدیث یک وجبه میره تا خراسان برمیگرده یا عراق برمیگرده، همون حدیث یک وجبه میشه یک متر. هر کسی یک سلیقه شخصی یک اضافه میچسبونه. دین نیاز به تکمیل نداره، تکمیل شده است به تکمیل خداوند و کامل کردن خداوند. آستین بالا بزنید این دین و این فرهنگ غنی را و اصیل را که مایه افتخار حتی دشمنانه. شما نمیدونم فقط همین کتاب های دینی رو میخونید، اصلا تو دنیا هست یا نیستید که بدونید خاورشناسا و مستشرقین و حرکت استشراقی در دنیا چقدر داره کار میکنه. مشهورترین مرکز استشراق و خاورشناسی، منظور از استشراق و خاورشناسی ملت شرقه، یعنی یه عده‌ای از اروپا، از مغز متفکر اروپا دور هم جمع شدن، دارن تخصص میگیرن در علوم شرق. منظورشون علوم اسلامیه. وقتی میگن شرق یعنی علوم اسلامی. مشهورترین مرکز استشراقی در دنیا در لیدن، مرکز لیدن در وین. مسئول این آکادمی استاد شیراست. استاد شیرا میگه که اگر ما اروپایی ها و مسیحی ها تا سال 2000 به تمامی عظمت های قرآن، این کتاب مسلمان ها خوب گوش بدید، اگر ما تا سال 2000 به تمامی عظمت های قرآن و معجزات قرآن و سنت دست پیدا بکنیم ملت اروپا، تا سال 2000 از خوشبخت‌ترین افراد روی زمین خواهیم شد. سبحان الله. یک اروپایی یک معجم المفهرس نوشتن برای الفاظ حدیث، همه میدونید، به زبان فرانسوی. 7 جلد فقط مسلمان ها ترجمه کردن دارن چاپ میکنن. بس بله سروران گرامی، به دینتون افتخار بکنید. خصوصا این صحبت ها دارم به قشر دانشجو میکنم، به قشر باسواد میکنم. دیدار باشید. طلبگی جای خودش، نه اون طلبگی که تو رو از تمدن و ترقی عقب بندازه. الان شبکه های اینترنت آمده، مرحله رنسانس گذشت. حکومت و تسلط کلیسا بر دنیا، بر همه چیز. اون دوره رنسانس بهش میگن، یعنی تسلط کاتولیک و پاپ و واتیکان بر دنیا. و چطوری اروپا رو اینطوری قبضه کرده بود، نمیگذاشتن که باز بشن و برن. در جنگ‌های صلیبی و 900 سال خلافت اسلامی در اندلس و اسپانیا سبب شد که اروپایی ها چشمشون باز بشه. آمدن مسلمان ها رو، جنگ‌های صلیبی رو انداختن که مسلمان ها رو قتل عام بکنن. وقتی دیدن آمدن اینجا یک فرهنگ عجیب و اصیل و عظیم دیدن، خون مسلمان ها رو ریختن، فرهنگشون هم با خودشون بردن تا اروپا جون گرفت. 900 سال اسلام در اسپانیا حکومت کرد، اما وقتی که عشقشون تبدیل به دشمنی شد نسبت به همدیگه و دلشون وهن و حب دنیا و تسلط و جاه بر اونها تسلط پیدا کرد، شروع کردن به برادرکشی. عزیزان من، کسی مسلمانان رو در اروپا شکست نداد مگر خودشون رو شکست دادن. آدم وقتی جریان غرناطه و سکوت غرناطه میخونه، این دل تو سینه نگه نمیتونه بداریش. وقتی جریان سکوت قرطبه رو میخونی، امروز هم داره دولت‌های سکوت میکنه. کجاست با معتصما؟ به چه کسی بگن با معتصما؟ صلاح الدین ایوبی کردی در مصر بود، قلب مسلمان ها اشغال صلیبی ها بود. صلاح الدین اون غیرت دینی و تعصب دینیش نکردی. وقتی تعصب دینی میاد همه تعصبا رو اینطوری در بر میگیره.
تعصب دینی اونو به اونجا رسون که ارتباط با خدا برقرار کرد، وگرنه چه؟ نجات نمیتونه انسان نجات بده. نجات در نجات نیست، نجات در دین خداست و ارتباط با خداست. صلاح الدین غیرتش جوشید، از گوشه و کنار جهان اسلام با معتصما می‌زدن. کسی نیست که به شرف و ناموس و آبروی یک مسلمان که به زمین ریخته شده بشه اهانت شده آستین بالا بزنه، نه با کنفرانس سخنرانی و جلسه بخواد حل بکنه و شاه. مشکل عالم اسلامی امروز برای نصرت خودشون به دشمن خودشون متوسل میشن. یه زمانی عراق وارد کویت شد، آمریکا دخالت کرد، بچه های مسلمان کویتی میدونن چه گفت؟ بابا بوش به دادمون رسید. بابا بوش میخندید. جای خندیدنه که جوان دختر و پسر مسلمان بگه بابا بوش به داد ما رسید، جای گریه کردن. من جوک نمیگم اینجا، عزت کجاست؟ این صلاح الدین ایوبی مسلمان کرد با غیرت یک منبری درست کرده بود از چوب، عظمت نگاه بکن، یک منبری درست کرده بود از چوب، همراه خودش هم میکرد، میگفت من باید در کنار مسجد اقصی، در قلب عالم اسلامی، در قدس شریف، حالا اشغال صلیبی هاست، من باید رو همین منبر چوبی که با خودم هم میکنم اونجا خطبه بکنم و میکنم. خون یا نخون؟ خون یا نخون؟ همونجا خود بخون. به گمانش میرفت که اونجا خطبه بکنه، خطبه خوند، من باید همونجا خطبه بکنم، ولی شب نماز شبش خطبه میشه. امروز هم امت اسلام به خیره، خیلی جنرال های مسلمان داریم، جنرال های حافظ قرآن داریم، خیلی از مردان متفکر داریم، درجدارها، سربازای بدون مرخصی امروز هم داریم که خدمت بکنن. متاسفانه 80% به گفته شیخ رحمت الله علیه میگه 80% مسلمان امروز هم به خیرن، اما 20% خرابه، ولی متاسفانه بلنگو دست همون 20%.